شما ما اینجا گریه میکنیم شما رو میبینیم خیره میکنیم خواهرای ما بیادرای ما در روی سرکار دیده چرا خانه نداریم زندگی نداریم از ما شده اقتصاد هیچ کس خراب نیست ما 1000 افغانی نداشتم سرمایه ما نیست این روز برای ما 1000 افغانی داشت بینم اینجا این شو صبح تا عصر 4 بجه طالبان نان نخورده بود شکم به گرسنه با امریکایی ها می جنگن با او اخطار داده پس شما چی شده؟ یا هم یک افغان است تو هم هستی ما هم هستم افتخارات ما چی شد؟ وقار ما چی شد؟ عزت ما چی شد؟ امروز با امریکایی ها دامنش گرفته ما را امرای دو بچه شرم‌آور است برای ما بسیار خجالت آور شما دلتان تاریخ وزدوری را به خود بنام فرصت میکنید یا تاریخ افتخاره بانک یا امریکایی از افغانستان برای ما یا را به زور میکشه ما اینجا نمیمانیم امریکا 10 درجه قوی‌تر شما ما به هم میجنگیم تا وقتی میجنگیم که زنده است ما به تفنگ کونه تنبامی از یار شکست دادیم این جنگ به ایمان و به جذبه و به غیرت میشه هزاران امریکایی و نوکرانشون هم میاریم به اینجا مشغول امنیت هستند ما زیاد ترس و حراس نداریم هزاران تانگای شما یک نفر به نمایندگی شما میبرم تانگای امریکایی بالاتر تکنولوژی که قبضه ما و هزاران شما از میشه میگیریم ما اجازه نمیتیم بیت المال افغانستان کسی ببریم و فوج ما تکنولوژی امکانات ما در سطح آسیا پیش شکست نیست این را ما نگاه میکنیم یک بود یک دریشی یک مرمی را به کسی اجازه نمیتیم خیانت کنیم این فکر نکنیم این وسایل و تانگا و چیزا را به مملکت‌های دیگر ببریم نه مادر ما در 2008 در چادر خود به ما 11 تا مرمی تفنگ آورده بود و چطور بی غیرتی کنم که تفنگ و مرمی خود به دیگران بفروشم پس ما سبا جواز مادر خود چی بکنم؟ یکی مطمئن باش